توی این سوال یه تیر داده شده که دو تا نیروی 1.8 و 3.6 داره بهش وارد میشه و ارتفاع سطح مقطع تیر مشخص نیست. میگه اگر تنش مجاز توی تیر برابر 12 مگاپاسکال باشه، تنش مجاز عمودی، مقدار این H رو به دست بیاریم. خب اول بایستی ببینیم که مقدار تنش ماکسیموم توی تیر چقدر است. برای این منظور اول لازمه عکس العمل تکیهگاه رو رسم کنیم و به دست بیاریم. خب دو تا تکیهگاه آ و دی داریم، پس دو تا نیروی آ و دی رو به بالا گذاشتیم. براش میتونیم بیایم از رابطه تعادل، یعنی ما رابطه گشت آورگیری حول نقطه آ استفاده کنیم، مساوی 0 قرار بدیم. یه نیروی 1.8 و یه نیروی 3.6 داریم که گشت آور ساعتگرد ایجاد میکنه و یه نیروی دی که گشت آور پاد ساعتگرد ایجاد میکنه. خب گشت آور حول آ بگیریم، میشه 1.8 ضرب در 8 به اضافه 3.6 ضرب در 1.8 فاصله تا آ برابر با دی ضرب در فاصله تا آ میشه 2.4. خب مقدار دی رو اگر حساب بکنیم میشه 3 کیلو نیوتن. از رابطه سیگما اف وای مساوی با 0 استفاده میکنم. یه نیروی 1.8 رو به پایین دارم، یه نیروی 3.6 رو به پایین دارم، رو به بالا یه نیروی دی برابر با 3 دارم و یک نیروی آ هم رو به بالا که میتونیم مقدار نیروی آ رو از این رابطه حساب کنیم. مقدارش میشه 2.4 کیلو نیوتن. خب حالا بریم سراغ دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی توی تیر. برای دیاگرام نیروی برشی توی تیر از سمت چپ شروع میکنم. آ مقدارش هست 2.4، پس 2.4 میرم بالا، اینجا میشه 2.4. بعد تغییراتی ندارم تا نقطه B 1.8 بایستی بیایم پایین، پس اینجا میشه 6. 1.8 از 2.4 کسر بکنید. بعد میایم جلوتر 3.6 بیایم پایین، 6 که بالا هست 3 تا پایین و در نهایت هم 3 حرکت میکنه رو به بالا. خب سطح ها رو حساب کنم. این سطح ابتدای در اصل نمودار میشه 2.4 ضرب در 8. 2.4 ضرب در 8 میشه 1.92. پس این سطح 1.92 هست. سطح بعدی این مستطیل کوچولو میشه 6 ضرب در 8. پس اینجا سطحش 48 هست. و سطح بعدی هم 3 ضرب در 8 که میشه 2.4. خب میتونیم دیاگرام گشتاور خمشی رو ترسیم کنیم. از اول نمودار میاد تا نقطه 1.92. سطح زیر نمودار 1.92 هست. بعد اضافه میشه تا برسه به نقطه 2.4 و بعد به صورت منفی، چون سطح منفی است روی دیاگرام نیروی برشی، میاد تا برسه به 0. این دیاگرام M و این هم دیاگرام V. خب ماکسیموم گشتاور توی این نقطه داریم، مقدارش هم هست 2.4. پس میتونم بنویسم از رابطه سیگما برابر با MCIO. سیگما برابر با MCIO. تنش مجاز توی تیر 12 مگاپاسکال بوده، پس میذارم 12 مگاپاسکال. 12 مگاپاسکال برابر با گشتاور که هست 2.4 ضرب در 10 به توان 3، تبدیلش کردم به نیوتن متر، ضرب در C فاصله تار خنثی تا نقطه‌ای که تنش ماکسیموم هست، یعنی نقطه روی سطح، میشه H2 ضرب در H2 تقسیم بر I. موانع‌رسی مستطیل هم میشه 1/12، 12 میره تو صورت، 40 ضرب در H به توان 3. 40 ضرب در 10 به توان منهای 3، تبدیلش کردم به میلیمتر، ضرب در H به توان 3. خب میتونم از این رابطه مقدار H رو حساب کنم. یه H توی صورت دارم، یه H3 توی مخرج داریم که این میشه H2. پس H2 میشود 2.4 10 به توان 3 ضرب در 12 تقسیم بر 2 ضرب در 40 ضرب در 10 به توان منهای 3 رو توی مخرج داشتم. 12 ضرب در 10 به توان منهای 6 هم میاد پایین توی مخرج قرار میگیره و میتونیم از این عبارت رو محاسبه کنیم و ازش رادیکال بگیریم تا H به دست بیاریم. مقدار H رو اگر حساب بکنیم میشه ممیز 173 هزارم متر یا به اصطلاح 173 میلیمتر. اچی که لازم ما انتخاب بکنیم بایستی از این مقدار بزرگتر باشه تا تنش از 12 مگاپاسکال
کمتر در میاد. پس حداقل اچی که لازم داریم 173 میلیمتر است.